قانونگذار سال 97 اومد یک سری اصلاحات و الحاقاتی رو در قانون چک اعمال کرد که سال 1400 هم این قانون اجرایی شد و چک صیادی اومد وسط. متاسفانه علیرغم اینکه حدود 4 سال از اجرایی شدن این قانون میگذره، ولی باز هم دیده میشه که در این مورد بسیاری از مردم دچار اشتباهاتی میشن که این اشتباهات برای صادر کننده یا برای دریافت کننده مشکلات عدیده‌ای رو ایجاد کرده. رویا رشیدی هستم، وکیل پایک دادگستری. با من باشید تا در خصوص نکات و ظرافی که در مورد چک صیادی وجود داره و اشتباهات رایجی که بین مردم هست و شاید این اشتباه رو خود شما هم انجام داده باشید به صورت تخصصی براتون توضیح بدم. اکثر افرادی که توی دردسر چک میافتن نه کلاهبردارن، نه قصد بدی دارن، نه فکر میکنن که دارن خلاف میکنن، بلکه فقط یک جا یک اشتباه کوچیک انجام میدن و از همین جاست که مشکلات ایجاد میشه. چرا که اکثر افراد فکر میکنن که چک یعنی پول. در واقع چک پول نیست، یک قول به پول هستش و اگر طرف مقابل شما به تعهدات خودش عمل نکنه، در واقع اون چک هیچ ارزشی برای شما نخواهد داشت. اولین مشکلی که در خصوص چک وجود داره این هستش که دریافت کننده چک هیچ استعلامی در خصوص صادر کننده چک نمیگیره و به صرف این که میگه خب این چک دستمه دیگه، خیالم راحته، یا میگه طرف آشناس، رفیقمه، دوستمه، بهش اعتماد دارم، روی این حساب میاد چک رو قبول میکنه. ولی سیستم بانکی نه آشنا میشناسه، نه رفاقت، نه قول و قسم. زمانی که چک رو به بانک میبرید و چک منجر به صدور گواهی عدم پرداخت میشه، بانک به شما نمیگه که چرا اعتماد کردی، فقط دستورات رو اجرا میکنه. بنابراین حتما قبل از اینکه چک رو در سامانه صیادی تایید بکنید، حتما استعلام بگیرید که صادر کننده چک چند تا چک در راه داره، چند تا چک برگشتی داشته و از چند تا چکش رفع سوء اثر کرده. نکته خیلی مهم دیگه‌ای که وجود داره این هستش که آیا این چکی که صادر شده فقط به نام شما صادر شده، یعنی اسم شما فقط توی سیستم هست، یا اسم شخص دیگه‌ای هم هست، که این نکته خیلی مهمه، چون اگر علاوه بر شما شخص دیگه‌ای قرار باشه که چک رو تایید بکنه و شما از این موضوع اطلاعی نداشته باشید، زمانی که چک منجر به صدور گواهی عدم پرداخت بشه یا اصلا چک موجودی داشته باشه، در سررسی چک رو به بانک ببرید و تاییدیه شخص دوم توی سامانه صیادی ثبت نشده باشه، شما نمیتونید چک رو دریافت بکنید، یا اگر موجودی نداشته باشه نمیتونید گواهی عدم پرداخت بگیرید و اجرایی صادر بکنید یا مطالبه وجه بزنید. بنابراین حتما قبل از اینکه چک رو بگیرید این استعلامات رو انجام بدید و به این نکات توجه بکنید. اشتباه بعدی که وجود داره این هستش که اشخاص میان یه چک رو به عنوان ضمانت صادر میکنن و تصور میکنن که حالا چون چک بابت ضمانت صادر شده دیگه قابل وصول نیست، خیالشون هم راحته، در صورتی که اینطوری نیست. زمانی که شخص دریافت کننده میره چک رو اجرا میذاره، حالا یا مطالبه دادخواست میده بابت اون چک، قاضی به نوشته روی چک که نوشته بابت ضمانت اول به اون نگاه نمیکنه، بعد قرار رد دعوا صادر کنه، میاد بررسی میکنه و نگاه میکنه که آیا طلبی از شخص هست یا اینکه آیا شما مبالغ پولی که قرار بوده بپردازید و نپرداختید، یا پول معوق، بدهی معوقی وجود داره یا نه. اگر این چیزها وجود داشته باشه دیگه این چک بابت ضمانت نیست، در واقع این چک یه جور طلبه و باید وصول بشه که متاسفانه خیلی از اشخاص دیر متوجه این موضوع میشن. مشکل خطرناک دیگه‌ای که وجود داره
این هستش که صادر کننده در برخی اوقات سوء نیت داره و قصد ثبت کردن چک رو نداره و میخواد یه ضرری به شما برسونه. میاد میگه که من نت ندارم یا نتم ضعیفه، نمیتونم چک رو الان ثبت بکنم، شما برگ چک رو ببر، من بعداً ثبتش میکنم. شما به هیچ عنوان این موضوع رو نمیپذیرید و بدون ثبت چک رو تایید نمیکنید و دریافت نمیکنید. چیکار میکنید؟ به شخص میگید که اگر نت نداری شما یک پیامک به سرشماره 40 701 با این محتویات: کد ملی گیرنده، کد ملی صادر کننده، مبلغ چک به ریال و تاریخ سررسید. این پیامک رو ارسال میکنم به این سرشماره، بلافاصله چک به نام شما ثبت میشه و اگر که چک ثبت نشه اون برگ فیزیکی چک هیچ اهمیت و ارزشی برای شما نداره، چرا که چکی که در سامانه صیاد ثبت نشه مثل ماشینی میمونه که پلاک نداشته باشه. بنابراین حتما این مورد رو مد نظرتون داشته باشید. مشکل بعدی این هستش که صادر کننده میدونه که تو حسابش پول نداره و در آینده هم نمیتونه احتمال بده که این پول آیا به حسابش میاد یا نمیاد. فقط بر اساس احتمالات و به امید اینکه انشاءالله در آینده به حسابش پول واریز میشه میاد یه چک رو صادر میکنه و میده به دریافت کننده. در سررسید چک متاسفانه نمیتونه مبلغ رو تامین بکنه و منجر به صدور گواهی عدم پرداخت میشه. در اینجا بدون اینکه شخص از شما شکایتی بکنه و بدون اینکه طرف دادگاه بره، بلافاصله کلیه حسابهای شما مسدود میشه، کلیه کارت‌های بانکیتون از کار میفته، اعتبارتون صفر میشه، نه به دلیل اینکه شما مجرم هستید، به دلیل اینکه قانون گفته که باید جلوی خطر گرفته بشه. اشتباه دیگه ای که در واقع بین مردم رایج هست این هستش که فرض کنید یه نفر چکی رو در وجه شخص اول صادر میکنه. شخص اول میاد چک رو به شخص دوم منتقل میکنه. شخص دوم که میاد چک رو به شخص سوم بده، یه نفرم میاد ضمانت میکنه از شخص دوم. شخص سوم در سررسید چک به بانک نمیره و صادر کننده بهش میگه که حالا، یا همون کسی که بهش چک رو منتقل کرده میگه حالا چک رو بانک نبر، من دارم مبلغش رو جور میکنم، یه مثلا مهلتی به هم بده و این شخص هم باور میکنه و مهلت میده و متاسفانه مثلا فرض کنید که بیش از 15 روز از تاریخ سررسید چک میگذره. طبق قانون اگر تا 15 روز از تاریخ سررسید چک شما چک رو بانک نبرید و گواهی عدم پرداخت چک رو دریافت نکنید، دیگه نمیتونید علیه انتقال دهنده و ضامن طرح دعوای مطالبه وجه چک بکنید و فقط وجه چک رو میتونید از صادر کننده بگیرید و اینجاست که به شما ضرر بزرگی وارد میشه و طرف شما دیگه فقط صادر کننده است. مشکل دیگه ای که وجود داره در خصوص چک صیادی عدم تطابق امضا هستش. اگر شخصی چک رو صادر بکنه، در سررسید دریافت کننده چک رو میبره بانک و توی حساب موجودی هم هست، ولی به دلیل عدم تطابق امضا چک برگشت میخوره. اینجا دریافت کننده با مشکلات بسیاری مواجه میشه. اولا دیگه نمیتونه از راه میانبری که قانون براش در نظر گرفته، همون صدور اجرایی است، استفاده بکنه، چون چک به دلیل عدم تطابق امضا برگشت خورده. دومی که باید دادخواست مطالبه وجه بده که این منجر میشه که باید 3.5% وجه چک رو به عنوان هزینه دادرسی به دادگاه بپردازه و اینکه حتی اگر که دادخواست رو هم بده ممکن هستش که قاضی اصلا قرار رد دعوا صادر بکنه و استنادش هم این باشه که چون عدم تطابق امضا وجود داره یعنی انگار چکی صادر نشده و قرار رد دعوا صادر کنه و حتی ممکن هستش که قاضی اصلا شما درخواست کارشناسی بدید و کارشناسی هم ارجاع نده و اینجوری هستش که شما متحمل ضرر
بسیار بزرگی میشید. یه مورد دیگه هم که در مورد عدم تطابق امضا وجود داره این هستش که یک سری از اشخاص به خصوص اشخاص حقوقی همراه امضایشون یه مهر میزنن. یعنی شما زمانی که میخواین چک رو از اون شخص دریافت بکنید، شخص به جای اینکه هم مهر بزنه هم امضا، فقط چک رو امضا میکنه و میده تحویل شما. زمانی که شما بانک میبرید دوباره به دلیل عدم تطابق امضا چک برگشت میخوره. چرا؟ چون باید همراه با امضا اون مهر رو هم صادر کننده میزده که نزده و این هم یک نمونه از عدم تطابق امضا هستش که باید حتما به این موارد دقت بکنید که دچار این گونه مشکلات نشید. نکته دیگه ای که در خصوص چک وجود داره این هستش که فرض کنید شما از یه نفر یه چکی رو دریافت میکنید. قبل از سررسید چک صادر کننده فوت میکنه. حالا شما باید چک رو از کی بگیرید؟ حالا برای پاسخ به این سوال باید بگم که ماده 231 قانون امور حزبی گفته که کلیه دیون مدتدار متوفی پس از فوت اون حال میشن. یعنی چی؟ یعنی به روز میشن. شما میتونی همون روز برید بانک و وجه چک رو از بانک بگیرید. اما نکته‌ای که وجود داره این هستش که شخص که فوت میکنه بلافاصله بانک کلیه حسابهای اون رو مسدود میکنه. پس شما نمیتونید مستقیما برید بانک و وجه چک رو دریافت بکنید. باید چیکار بکنید؟ باید یک دادخواست مطالبه وجه چک علیه کلیه وراث به دادگاه ارائه بدید. حالا وراث رو از کجا پیدا کنید؟ شما که نمیدونید مثلا اون شخص وراثش کیه. باید آخرین اقامتگاه متوفی رو پیدا بکنید. برید شورای حل اختلاف به عنوان ذینفع دادخواست انحصار وراثت بدید و وراث شخص رو از طریق حالا شورای حل اختلاف پیدا بکنید و حکم انحصار وراثت رو بگیرید. بعد علیه وراث دادخواست بدید. چرا؟ چون وراث قائم مقام قهری متوفی هستند و ماترک به اونها منتقل میشه. طبق قانون هم اول وراث باید بدهی‌های متوفی رو بپردازن و بعد اون ماترک رو بین خودشون تقسیم بکنن. ماده 226 قانون امور حزبی میگه که اگر صادر کننده چک فوت بکنه، وراث اون اگر ماترک رو قبول بکنن به میزان سهم الارثشون مسئول پرداخت وجه چک هستن. حالا یه موقعی هست که ماترک کفاف کل بدهی شخص رو نمیده. یعنی کمتر از کل بدهی هایی هستش که متوفی داره. در اون صورت به نسبت طلبکارها اون ماترک بین اونها تقسیم میشه. یه نکته دیگه‌ای که در خصوص شخصی که چک رو صادر کرده و فوت میکنه وجود داره این هستش که از زمانی که شخص فوت میکنه دیگه خسارت تأخیر در تادیه قابل مطالبه نیست. چرا؟ برای اینکه قانون میگه خسارت تأخیر در تادیه زمانی شخص باید بپردازه که توانایی پرداخت اون بدهی رو داره ولی از پرداختش امتناع میکنه. اما در مورد متوفی چون دیگه شخصی وجود نداره که بتونه کار کنه و اون بدهیش رو بپردازه، بنابراین دیگه خسارت تأخیر در تادیه از تاریخ فوت قابل مطالبه نیست. مورد دیگه‌ای که در خصوص چک وجود داره این هستش که فرض کنید یه نفر یه چکی رو داره و میبره بانک و گواهی عدم پرداخت میگیره و بلافاصله بعد از اون درخواست صدور اجراییه میده و این درخواست صدور اجراییه هم خب به دادگاه ارسال میشه و دادگاه هم اجراییه رو صادر میکنه. حالا صادر کننده متوجه میشه که اجراییه علیه صادر شده و مدعی هستش که این چک بابت ضمانت بوده یا به صورت امانت بوده یا اینکه کلاهبرداری شده ازش، سرقت شده ازش، خیانت در امانت شده. به هر حال یک ادعایی داره. حالا این شخص میتونه جلوی این عملیات اجرایی رو بگیره. قانون میگه ادعای صادر کننده مبنی بر خیانت در امانت، کلاهبرداری، سرقت و غیره مانع از عملیات اجرایی چک نمیشه مگر در مواردی که مقام قضایی یک ظن قوی براش ایجاد بشه که در صورتی که این سند اجرا بشه یک ضرر جبران ناپذیری به اون شخص وارد میشه، میاد با اخذ تأمین مناسب دستور توقف عملیات اجرایی چک رو میده.
حالا به نظر شما این دستور توقف عملیات اجرایی رو کی میده؟ آیا اون دادگاهی که اجراییه رو صادر کرده یا دادگاهی که داره به شکایت صادر کننده حالا تحت عنوان خیانت در امانت، کلاهبرداری یا حالا شکایت دادخواست‌های حقوقی دیگه‌ای که مطرح شده صادر میکنه؟ نظریه مشورتی داریم در این خصوص که میگه دادسرا و دادگاهی که به شکایت و معاذیر حقوقی رسیدگی میکنه دستور توقف عملیات اجرایی رو صادر میکنه. یعنی اون دادگاهی که اجرایی رو صادر کرده صالح به اجرای به صدور دستور توقف عملیات اجرایی نیست. همونطور که میدونید طبق قانون جدید صدور چک و انتقال چک باید در سامانه صیاد ثبت بشه. حالا سوال اینجاست که اگر شخصی بخواد از چک ضمانت بکنه آیا اون هم باید در سامانه صیاد اون ضمانتش رو ثبت بکنه یا نه، که مطابق با رأی وحدت رویه 870 گفته که نیازی نیست که ضمانت ثبت بشه چون مقرره ای هم در این خصوص وجود نداره. بنابراین بر طبق همون مقررات قانون تجارت 1311 عمل میشه و همون امضای زهر چک میتونه به عنوان ضمانت از چک تلقی بشه و دیگه نیازی به ثبتش تو سامانه صیاد نیست. سپاسگزارم که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. امیدوارم مطالبی رو که خدمتتون ارائه کردم براتون مفید بوده باشه. خواهش میکنم ویدیو رو لایک بکنید و کانال رو سابسکرایب بکنید تا در اختیار افراد بیشتری قرار بگیره. با امید روزهای روشن و شاد به خداوند بزرگ می سپارمتون. خدا نگهدار.